باید همش باید با شانه دمدار بخوایم جدا کنیم. خب الان اینجا میخوایم جدا کنیم، باید اندازه هامون یکی باشه. خب اینی که گذاشتی صافش میکنی، بعد برمیداری. حالا نوبت سمت راسته. نگاه کن، قشنگ اندازت رو باید بدونی. نگاه کن الان هر کدوم نیم سانت شد. دقت میکنی؟ الان نگاه کن، دوباره از بالا به اندازه نیم سانت برمیداریم. تو باید چشمت سانت باشه. نگاه کن الان اندازه هامون یکیه، دیدی؟ الان دوباره از اینجا نیم سانت میایم پایین، دوباره اندازمون رو برمیداریم. اگر موها رو چربش کنیم راحت این اندازه هامونو خودشو نشون میده. نگاه کن قشنگ وقتی برمیداریم خودشو نگاه کن نشون میده که هر کدومش نیم سانته. نگاه کن اونی که موهاش کم پشته مجبوریم چون که بعد کف سرش بد دیده نشه نیم سانت اندازه هاشو بزرگش میکنیم. مثلا اینجا رو نگاه کنید، اینجا نیم سانت اضافش کردم. نگاه کن 1 سانت شد، دیدی؟ الان این سمتشم دقیقا اون ور هر کاری کردیم این برم همین کار رو انجام میدیم. نگاه کن دقیقا همون 1 سانت رو براش جدا میکنیم.